سلام، حالت چطوره؟ بیا امشب با من همراه شو، بذار صدای من تو رو آروم آروم به عالم رویا ببره. پس آروم بگیر و یه نفس عمیق بکش و فقط گوش بده. امشب میخوام ببرمتون به ادامه قصه ای از شب پنجم، قصه 3 خاتون بغدادی که خلیفه و جعفر شبانه به خونشون قدم گذاشتن و شنونده سرگذشتشون شدن. از زهر و نیرنگ و تهمت و فریب، از عشق و ایمان و داوری گفتن و امشب رازها آروم آروم از پرده بیرون میان. شهرزاد گفت: ای ملک دادگر، چون سپیده بر دیوارهای بغداد نشست، خاتون نخست لب به سخن گشود. چشمانش چون 2 شعله اندوه می درخشید و گفت: ای خلیفه جهان، آنچه بر من رفت از تهمتی بود که سایش هنوز بر جانم سنگینی می کند. در بغداد آن روزها دختری بود از خاندان بازرگانان بزرگ. نامش زهره بود، زنی با دل روشن و زبانی صادق که در بازار عطر و ابریشم همه از پاکیش می گفتند. اما روزی یکی از مردان جاه طلب که دل در گرو او داشت و پاسخ نه شنیده بود، نقشه ای شوم کشید. به خادمه ای رشوه‌ای داد تا جامی از زهر در مهمانی او پنهان کند و چون مهمانی آغاز شد، یکی از بازرگانان از همان جام نوشید و جان سپرد. مرد فریبکار فریاد زد: این کار زهره است، زن افسونگر، با لبخندش قاتل شد. و خلیفه را خبر کردند. شهر به هم ریخت. زهره را دست بسته به دارالقضات بردند. در چهرهش اشک بود و ایمان و تنها گفت: اگر بیگناهی جرم است، من مجرم ترینم. یکی از مباشرین خلیفه آهسته گفت: ملک، بگذار حقیقت خود از دهان مردم بیرون آید. و خلیفه فرمان داد تا کسی او را تا 3 روز مراقبت کند و هر که گواهی بر گناه یا بیگناهی او دارد بیاید. 3 روز گذشت و ناگاه همان خادمه در تنگنای وجدان پرده از راز برداشت. گفت: من بودم که زهر را ریختم به طمع زر و دستور مردی که او را دوست می داشت. خلیفه فریاد زد: آه، چه زهرها که از زبان می چکد نه از جام. و فرمان داد تا زهره آزاد شود و مرد دسیسه‌گر به سزای کارش برسد. زهره اشک ریخت و گفت: دل اگر پاک بود آینه است، هر غباری که بر آن بنشیند سرانجام فرو می ریزد. و در اینجا شهرزاد افزود: ای ملک دانا، چنین بود داستان خاتون نخست که از ننگ تهمت رست و به نور ایمان رسید. داستان خاتون دوم از وفاداریش در دل فریبکاران خواهد گفت. ای ملک جوانبخت، داستان خاتون دوم از وفاداریش در دل فریبکاران خواهد گفت. این زن از خاندان قاضیان بود و نامش لیلا. شوهرش مردی عالم و پرشکوه، اما سخت دل و بدگمان. روزی مردی غریبه در خانه‌شان پناه خواست.
زخمی و درمانده بود. لیلا از ترحم او را پنهان کرد تا بامداد. اما شوهر از گوشه پرده نگریست و جز سایه‌ای ندید و گمان بد در دلش افتاد. صبحگاه چون آن مرد گریخت، شوهر فریاد زد به من خیانت کردی و او تنها گفت به خدا جز نیکی نکردم. کار به قاضی کشید و مردم دو پاره شدند. قاضی گفت اگر بیگناهی خدا خود گواه تو خواهد شد و زن پاسخ داد خدا را گواه میگیرم اگر دلم جز نیکی ندیده و اگر دروغ گویم زمین مرا فرو برد. همین سخن چون طوفانی در شهر پیچید. در همان دم مردی به حضور قاضی آمد، همان زخمی که لیلا نجاتش داده بود و گفت من بودم که آن شب در خانه‌اش پناه گرفتم از ترس قاتلان. و قاضی لبخندی زد و گفت چه زود داوری می‌کنیم بر آنان که خاموشند. هیچ رازی پایدار نیست. دروغ به تندی راه می رود، اما حق همیشه به مقصد می رسد. و لیلا بخشیده شد. در پایان گفت زبان اگر تهمت گوید دل به نفرین گرفتار می شود. زیرا خدا تنها در صداقت آرام می گیرد. شهرزاد گفت ای ملک جوانبخت، اینک خاتون سوم برمیخیزد تا از عشقی بگوید که در بند زنجیرها زنده ماند. او دختر امیر ایرانی بود، بانویی به نام نرگس خاتون که در حمله دزدان دریایی اسیر شد و به بردگی فروخته شد. نصیبش غلامی شد سیاه چرده اما نجیب به نام کافور. کافور دلی داشت روشن‌تر از هر زر و گوهر. در آغاز تنها خادمی وفادار بود، اما روزی که دید بانویش بیمار است و کسی آب بر لبش نمی‌ریزد، به زانو افتاد و برایش دعا خواند. چشمان نرگس بر او خیره ماند، نه چون بر بنده بلکه چون بر انسانی آزاده، و دلها در سکوت پیوند خوردند. اما تقدیر بیرحم است. بازرگانی که نرگس را خریده بود از این مهر آگاه شد و آنان را جدا کرد. کافور را به زندان انداخت و نرگس را فروخت. اما عشق راه خود را یافت. شبی خلیفه در بازار صدای زنی شنید که می‌گریست و می‌گفت ای خدای من، اگر دلی را به مهر پیوند داده ای چرا دیوار میانشان میکشی؟ خلیفه نزدیک رفت و او را شناخت. همان خاتون نرگس بود. قصه را شنید، فرمان داد تا کافور را از زندان آزاد کنند و چون دو دلداده روبروی هم قرار گرفتند، نوری از اشک و لبخند بر چهره ها نشست. خلیفه گفت آزادی بی عشق زندان است و بند عاشق خود رهایی است. شهرزاد آهسته کتاب را بست و گفت چنین بود سرگذشت 3 خاتون بغدادی. یکی رهایی از تهمت یافت، دیگری از داوری ناحق و سومی از بند جدایی. و خلیفه در میان آنان آموخت که داوری بیمهر عدالت نیست. شهرزاد برخاست. در حالی که سپیده بر پرده های قصر میتابید، رو به شهریار کرد و گفت ای پادشاه، این 3 داستان را شنیدی؟ پس بیندیش.
هیچ کس از داوری مصون نیست مگر آنکه در دل نوری از عشق و راستی داشته باشد. و سپس لبخندی زد و گفت اما هنوز شب‌های دیگری در راه است، قصه هایی که در آنها پرده از راز انسان برداشته می شود، قصه هایی از حیله، محبت و ایمان. و این چنین شب ششم پایان یافت، شبی که شهر از صدای شهرزاد آرام گرفت و دل پادشاه برای نخستین بار طعم بخشش را چشید. همراهان عزیز وقت داستان، اگر این شب پرماجرا را شنیدید و دلتون با نغمه شهرزاد آرام شد، فراموش نکنید که با سابسکرایب کردن کانال و زدن زنگوله در سفر شب‌های آینده حتما کنار ما باشید. پلیلیست 1001 شب همچنان ادامه داره و اگر به حکمت کلام علاقه‌مندید، در پلیلیست های گلستان سعدی، کلیله و دمنه و ضرب المثل ها گنجینه‌ای از پند و زیبایی در انتظار شماست. قصه ها می گذرند اما نورشون در دل میمونه. تا شب بعد بخوابید در آرامش و بیدار شوید با مهربانی. تنتون سالم، لبتون خندون، دلتون خوش.